تا حالا به این موضوع فکر کردین که ایران توی جنگ 12 روزه از چه موشکایی استفاده کرد؟ آخه خیلی‌ها فکر میکنن که همه موشکای ایران شبیه همن و هیچ فرقی با همدیگه ندارن. آره، شاید قبلا میشد اینو برداشت کرد، ولی نه، این دیگه الان یه تصور اشتباهه. میدونید چرا؟ به خاطر اینکه وقتی یک کشوری از یک موشک رونمایی میکنه و یه مشخصاتی رو هم برای اون اعلام میکنه، تا اون کشوری که از اون موشک رونمایی کرده و اومده توی میدون عمل ازش استفاده کرده، زمین تا آسمون فرق میکنه. چون باید توی میدون عمل اون قابلیت هایی که براش اعلام شده رو نشون بده و اونا رو اثبات بکنه. بله، امروز هم میخوایم در مورد یکی از همون موشکایی که شما از ما درخواست کرده بودین صحبت بکنیم. یه موشکی که شاید قدیمی باشه اما ارتقا یافته است و بسیار مرگباره. یک بالستیک عظیم و جثه. بله، موشک عماد. درود بر شما. اینجا کانال نبردآورانه و من هم جلال هستم. امروزم با بررسی یکی از موشک‌های ایران پیش شما اومدیم و میخوایم حقایق این موشک رو برای شما روشن بکنیم. اول از همه سیر تا پیاز این موشک رو برای شما توضیح میدیم و سعی میکنیم که به زبون ساده تمام مطالب رو بیان بکنیم و طبق معمول همیشه بعد از اون این موشک رو میبریمش توی سیستم دفاعی اسرائیل و ببینیم که اونجا چه اتفاقی براش میفته و آیا میتونه از سد این دفاع لایه به لایه پدافند اسرائیل بگذره یا نه. ولی قبل از اینکه ادامه این ویدیو رو تماشا بکنید، اگر تا به امروز کانال ما رو سابسکرایب نکردید این کار رو انجام بدین، دکمه زنگوله رو هم بزنید تا از محتواهای آینده ما با خبر بشید. لایک هم فراموشتون نشه. ماجرای عماد از اون دهه شروع شد که ایران بعد از جنگ با عراق به این نتیجه رسید که باید یک سامانه بازدارنده ملی داشته باشه. اولم رفت سراغ خانواده شهاب و قدر، ولی بعد از اینکه این موشک‌ها رو ساخت فهمید که برد بلند فقط نصف راهه، نصف دیگهش دقت اصابت و مانور توی فاز نهاییه. واسه همین حوالی 2008 تا 2010 توی محافل دفاعی شایعی پیدا شد که تهران داره روی یک پروژه ارتقا یافته با تمرکز، اونم روی دقت، داره کار میکنه. اسمش هم عماد بود. اسم عماد اولین بار پاییز 2015 توی محافل نظامی خبرایی ازش منتشر شد. ریشه توسعه عماد هم برمیگرده به همون شهاب 3، ولی چیزی که متمایزش میکنه بدنه سبکتر و فناوری ورود مجدد هدایت شونده است، همون مارف که قبلا زیاد در موردش صحبت کردیم، اما این بار میخوام یه مقداری بازترش بکنم. بریم سراغ همین قابلیت مارف که با بالک‌های کنترل شونده توی مرحله آخر دقت رو بالا میبره. میگم بخشی از همین دانش فنی رو توسط همین دانشگاه‌های کشور و همکاری سازمان هوافضای کشور و یه سری از مهندسای خارجی که هیچ وقتم اسمشون مشخص نشد، این فناوری و این جهش تکنولوژیک به دست اومده. البته گفته میشه که آزمایش‌های اولیه کلی دردسر حرارتی و حفظ پایداری داشتن. سپر حرارتی مخروطی باید سبک میبود و هم مقاوم و سامانه هدایت باید وسط پلاسما و سرعت‌های چندین برابر صوت فرماناشو اجرا میکرد و خب قطعاً رسیدن به این هدف خیلی آزمایش‌های زیادی رو میطلبیده و خب آزمون‌های زیادی رو هم شکست خورده. همین دردسرا باعث شد که فاز اول پروژه بیشتر یه چیزی شبیه یه برنامه‌ریزی باشه که خیلی طول کشیده، ولی
همین موضوع هم منجر به این شد که توی سال 2015 از این موشک بالستیک عظیم و جسته ایران رونمایی بکنه. اما بریم سراغ بررسی مشخصات فنیش. برای شناخت عماد باید از نوک کلاهکش تا ته موتورش رو با هم کالبد چکافی بکنیم. طولش حدود 16.5 تا 17 متره و قطر بدنش نزدیک 1.25. وزن پرتابش حدود 17,000 کیلوگرمه، یعنی اندازه یک اتوبوس شهری که پر از مسافره. عماد موشکیه که تک مرحله‌ایه و از سوخت مایع ذخیره پذیر استفاده میکنه. سوخت اصلی احتمالاً UDMH که میتونه یه سوختی باشه که برای مدت‌ها میشه اون رو ذخیره کرد، ولی خب دردسرای سوختگیری خودش هم داره، از مسائل ایمنی گرفته و از سرعت عمل و این صحبت‌ها. برد اعلام شده عماد حدود 1700 کیلومتره. نیروی پیشرانش یا همون موتورش یه موتور تک مرحله‌ایه که از خانواده موتورهای شهاب و قدره که البته ارتقا پیدا کرده. البته با بهینه‌سازی نازل و نسبت سوخت و رانش تونستن یک مقداری این موشک رو رانشش رو قوی‌تر از نسخه‌های قبلی بکنن. سرعت نهایی موشک توی فاز خارج از جو به حدود 4.5 تا 5 کیلومتر بر ثانیه میرسه و توی ورود مجدد با یه سری مانور کنترل شده مسیرش رو میتونه اصلاح بکنه. این یعنی این سرعت تقریباً 15 تا 17 برابر سرعت صوته. پس هر خطای کوچیک میتونه چندین کیلومتر خطای نهایی رو بده و درست همینجاست که کلاهک هوشمند عماد میاد وسط کار و این آروی مجهز یا همون مارو به وسیله بالک‌های متحرک آیرودینامیک که با عملکردهای الکتروهیدرولیک یا الکتروبازویی مسیرش رو به آرومی تغییر میده. سامانه هدایتش هم ترکیبی از ناوبری اینرسی یا همون اینترنال نویگیشن، ژیکروسکوپ های لیزری یا فیبر نوری و احتمالاً واحد اصلاح خطا با نقشه های دیجیتالی ارتفاعی. توی نسخه های ارتقا یافته گیرنده های سامانه های ماهواره داخلی مثل سینا یا گلوناس روسیه رو استفاده میکنه. البته اینجوری در موردش گفته میشه. ایران گفته که خطای اصابت عماد زیر 10 متر. البته کارشناسای غربی گفتن که 30 تا 50 متر خیلی منطقی تره واسه همچین موشکی، ولی خب حتی اگر خطای 50 متر رو هم قبول بکنیم، برای موشکی که با کلاهک 750 تا 1000 کیلوگرم داره شلیک میشه این دقت واقعا بازی رو تغییر میده و خب دقت خوبیه. مراحل پرتابش هم شامل سوختگیری و آماده سازی سامانه هدایت و شلیک با کمک کنترل زمینی که عمودم پرتاب میشه. توی مرحله اول از لایه‌های اولیه جو رد میشه و موتورش توی ارتفاع 100 تا 150 کیلومتری خاموش میشه. حرکت بالستیکش شروع میشه و ورود مجدد با شروع هدایت فعاله. توی این مرحله پوشش حرارتی باید گرمای چند هزار درجه رو تحمل بکنه، در حالی که بالکاش دارن مثل دم ماهی انگاری توی آب تکون میخورن، مسیر رو به سمت هدف خم میکنن و تمام اینا یک مجموعه تکنیکی میشه که اون رو تبدیل میکنه به اولین موشک ایرانی که ادعا میکنه که من شلیک میشم، هدایت میکنم و به هدفم برخورد میکنم. خیلی‌ها معتقدن که عماد اولین موشک ایرانی که توی کلاس MRBM یا همون مارو هدایت شونده با دقت زیر 50 متر وارد شده، در حالی که رقبای منطقه‌ایش بیشتر دنبال سوخت جامد بودن و چند مرحله‌ای دلشون می‌خواسته موشکاشون رو تولید بکنن. البته اگر تا شرق آسیا بریم، موشک کره شمالی هیوسانگ 7 هم با قابلیت نودوگ از نظر بدنه خیلی شبیه شهاب 3 ایرانه، ولی خب دقتش هنوز خیلی کمتره و 250 تا 200 متر
گزارش شده. توی این رده موشک‌های چینی DF-21 و موشک روسی الاسکندر M با برد البته کوتاه‌تر تونستن تلفیق دقت و قدرت رو خوب نشون بدن. البته خداییش باید قبول کرد که عماد هنوز سوخت جامد چند مرحله‌ای یا رادار سیکل فعال نداره، ولی نسبت به گذشته موشکی ایران یه جهش خیلی بزرگ داره. اما بریم سراغ قسمت جذاب این ویدیو. میخوایم موشک عماد رو ببریمش توی پدافند اسرائیل و ببینیم که آیا میتونه از اون لایه‌های پدافندی اسرائیلی رد بشه یا نه. تا پایان ویدیو همراه من باشید چون هر لحظه این ویدیو داره جذابتر میشه. ببینید هیچ موشکی توی خلا حرکت نمیکنه. همیشه یه طرف دیگه هم هست که یه سپر دفاع ضد موشکی رو میبره بالا. توی ماجرای عماد هم احتمالاً اصلی ترین چاله شبکه دفاعی اسرائیل. از گنبد آهنین بگیرید که البته اون رو ما قبلا هم توضیح دادیم، برای موشک‌های کوتاه برده و نمیتونه اصلا کاری واسه عماد انجام بده، تا فلاخن داوود و مهمتر از همه اون دوتا اراتو و اراتیری هن که این دوتا موشک برای درگیری با موشک‌های بالستیک طراحی شدن. اراتیری هم برای رهگیری موشکایی که از خارج از جو میان و اگر عماد توی فاز میانی شناسایی بشه، اراتیری سعی میکنه با موشک‌های خودش مسیرش رو قطع بکنه و توی فاز نهایی هم با اراتو یا شاید نسخه های دیگه داوود فلاخن بیان بقایای موشک یا قسمت هایی از موشک که ازش جدا شده رو مورد هدف قرار بدن. اما مانورای آروی رو نمیشه به این راحتی یا خنثی کرد. داوود فلاخن شاید تلاش بکنه اون مانورای آروی رو خنثی بکنه، ولی قصه رهگیری اینجور موشک‌ها واقعا به همین سادگی هم نیستش. عماد با بالک‌های متحرک میتونه مسیرش رو توی ارتفاع 30 تا 70 کیلومتری یکم تغییر بده. این مانورها سامانه‌های دفاعی رو مجبور میکنه که دائم داده‌های راداریشون رو رفرش بکنن. یه نکته دیگه هم وجود داره. سرعت ورود مجدد به محدود است و ورود مجددیه که قرار سقوط بکنه. هرچی موشک سریعتر و زاویه برخوردش تیزتر باشه، زمان واکنش خیلی کمتر میشه. عماد توی فاز نهایی با سرعت چندین برابر صوت وارد میشه و زاویه شیبدار نسبتا زیادی هم داره، یعنی پنجره رهگیری خیلی کوتاه میشه. از اون طرف نقاط ضعف هم هست. سوخت مایع یا همون اتفاقی که نباید بیفته، یعنی شکار لانچرها قبل از شلیک. وقتی که این موشک داره سوختگیری میشه و آماده پرتاب میشه، احتمال اینکه این موشک مورد حمله قرار بگیره زیاده. ما قبلا این موارد رو خیلی توضیح دادیم. میشه اختلال‌های الکترونیکی رو هم روی این موشک‌ها ایجاد کرد، البته توسط عوامل زمینی، چون این موشک‌ها معمولاً سامانه‌هاشون به اینترنت جهانی وصل نیستن. و اما میرسیم به سامانه دفاعی که شاید بتونه جلوی این موشک‌ها رو بگیره، یعنی سامانه دفاعی تاد میاد با موشک‌های بالای 9 ماخ و بالای 8 ماخ درگیر میشه، اما سقف درگیریش تا سرعت 10 ماخه. ما چیزی که از موشک عماد میدونیم اینه که این موشک توی فاز نهایی و موقعی که میخواد سقوط بکنه، با اینکه قابلیت ماروش هم فعاله، سرعتش به 11 ماخ میرسه. یعنی پنجره دفاع تاد جلوی موشک عماد خیلی پنجره زمانی کوتاهی میشه و باید خیلی سریع برای این موشک تصمیم گیری بشه. یه سری تحلیلگرای غربی اومدن یه سری سناریو رو برای عماد شبیه سازی کردن که البته ما اونا رو بررسی کردیم، الان به شما اعلام میکنیم. توی این شبیه سازی میگن که اگر عماد تنها شلیک بشه، دفاعی چند لایه شانس خیلی بیشتری برای رهگیریش دارن. خب درست هم میگن. وقتی که چندین لایه پدافندی بخوان باش مقابله کنن، بالاخره یکیشون به این برخورد میکنه. اما اگر یه بخشی از یه حمله موجی و چنگانه باشه، پیچیدگی مسیر، سرعت بالا، ترکیب با اقدامات فریب و احتمالاً سرهای فریب جدا شونده، میتونه سیستم های دفاعی رو به مرز اشباع برسونه. توی یه سناریوی فرضی، فرمانده دفاعی اسرائیل توی کمتر از 3 دقیقه باید بفهمه که
این موشک آروی داره یا فقط داره مانور میده یا نه طعمه است و باید نسبت به یه موشک دیگه‌ای واکنش نشون بدن و توی همین فاصله هر اشتباهی میتونه یه هدف حیاتی رو به خطر بندازه، چون همون موشک‌های طعمه‌ای هم که به اون سمت اومدن همشون یه هدفی دارن. ببینید عماد نسبت به نسخه های دیگه موشک‌های بالیستیک ایران شاید یه نسخه اولیه باشه، ولی خب تونسته اهدافش رو منهدم بکنه و البته خیلی از منابع اشاره کردن که اسرائیل تونسته تقریبا 60% این حمله این موشک‌های عماد و موشک‌های بالستیک رو خنثی بکنه، ولی خب تعدادی از اونها هم برخورد کردن. اما حالا فکر میکنید که شاید ویدیوی ما به آخر رسیده، ولی دارید اشتباه میکنید. داریم میرسیم به یه قسمت جذابی که میخوام در موردش براتون صحبت بکنم، پس تا پایان ویدیو همراه من بمونید. خب میرسیم به جنگ اقتصادی پشت پرده. موشک‌های بالستیک فقط یه ابزار نظامی نیستن، ابزار جنگ روانی و اقتصادی هم هستن و نه تنها موشک‌های بالستیک، کلا جنگ ارزون قیمته که اینجا مهمه. شما حساب بکنید دیگه، همین اصلا بیایم همین موضوع عماد رو یه نگاهی بهش بندازیم. هر موشک عماد بین 1 تا 1.5 میلیون دلار هزینه برمی‌داره. از اون طرف حساب کنید هر اراتیری بین 2 تا 3 میلیون دلار هزینه داره و اگر بخواد تات هم برای اون موشک شلیک بشه بین 10 تا 20 میلیون دلار هزینه داره. یعنی شما یه موشک 1.5 میلیون دلاری شلیک کردین، حالا چه به هدف بخوره و چه نخوره، این سامانه باید نزدیک یه 20 میلیون دلار این وسط هزینه بکنه تا جلوی اون هدف رو بگیره. چه بخواد جلوش رو بگیره 30 میلیون دلار هزینه کرده، چه جلوش رو نتونه بگیره و از پدافند رد بشه بیاد به یه مرکز حیاتی برخورد بکنه و اونجا هم صدمه های خیلی سنگینی رو میزنه. پس یه موشکی مثل موشک عماد یا موشک سجیل یا ها خیلی موشک های دیگه ایران که به اون سمت شلیک میشه، بهترین راه و بصرفه ترین راه برای اون کشور که میخواد جلوی این موشک ها مقابله بکنه چیه؟ اینه که بیاد قبل از شلیک این موشک ها رو مورد هدف قرار بده. اینجا من میخوام حالا به یه نکته ای اشاره بکنم. ببینید یه زمانی بود که حماس یا لبنان یا حزب الله میومد با یه راکت 100,000 دلاری و یه راکت اصلا 20,000 دلاری میومد شلیک میکرد به سمت سامانه‌های دفاعی و همون گنبد آهنین اسرائیل و اسرائیل مجبور میشد برای اینکه این راکت ارزون قیمت خیلی شاید اصلا ارزش هم نداشته باشه یک موشک دفاعی رو شلیک بکنه که خیلی براش هزینه بره. البته الان تونستن با پرتوی آهنین جلوی این راکت ها رو حالا تا حدی بیان بگیرن و جلوی پهپادار هم شاید بتونن بگیرن. البته من قبلا هم عرض کردم برای همین پرتوی آهنین هم یه راههایی وجود داره که بتونن از سد اون هم بگذرن، ولی خب این یه راه بسیار پیشرفته است که خب توی خیلی از کشورها دارن الان ازش استفاده میکنن. ولی من میخوام به این موضوع اشاره بکنم که این جنگ اقتصادی باعث میشه که یه کشوری مثل آمریکا یا همون اسرائیل هر چقدرم که ثروتمند باشه یه جایی کم بیاره و بخواد بیاد یک مشکل رو از ریشه حل بکنه، یا یه مشکل رو از روی بیسش حل بکنه. چه کار بکنه؟ بیاد داخل ایران و بیاد لانچرها رو مورد هدف قرار بده تا قبل از اینکه بیاد هزینه اونجا بهش تحمیل بشه یا اونجا بیاد زیر ساختاش مورد هدف قرار بگیره. پس این جنگ اقتصادی پشت پرده میتونه ضربه های جبران ناپذیری رو به هر کدوم از طرفین وارد بکنه. ته این قصه میبینیم که عماد فقط یه تیکه فولاد و سوخت نیستش، یه داستانه از تلاقی مهندسی و سیاست و روانشناسی جنگ. ولی یه سوال بزرگ اینجاست که واقعا آینده این نبرد موشکی چی میشه؟ حتما برای من اینجا قبل از اینکه یه نکته مهم رو بهتون بگم حتما اینو میگم که اینجا برای من کامنت کنید و برای من بنویسید، چون خیلی دوست دارم نظرتون رو بدونم. اما میخوام یه نکته دیگر رو بگم. واقعا جنگ یه چیز مزخرفیه. اینو گفتم که هر شلیک موشک شاید واسه اون کشوری که خیلی سرمایه داره هزینه‌های زیادی بذاره، اما از طرف دیگه اقتصاد و وضع مردم ما رو جور دیگه‌ای
از بین میبره. من نمیخواستم این حرفو بزنم، اما اگر نمیگفتم همه فکر میکردن که من طرفدار جنگم و طرفدار موشکم و دلم میخواد که این جنگ ادامه. هیچ آدم عاقلی جنگ رو دوست نداره و دلش نمیخواد که مردم بیگناه کشته بشن. اما این رو هم فراموش نکنیم، واقعا همین جنگ هم یه موقع‌هایی اجتناب ناپذیره، مخصوصا که بخوان به خاک کشورت تجاوز بکنن. اما نمیخوام من در مورد این مسائل صحبت بکنم، کار من اینجا معرفی تجهیزات نظامیه و چون شما از من خواستید و دستور دادین، ما این موضوعات رو برای شما میسازیم و به شما ارائه میکنیم. امیدوارم که با این ویدیو تونسته باشم نظر شما رو جلب بکنم. بازم میگم خدمتتون حتما برای من کامنت ها رو بنویسین، ارسال بکنید، چون خیلی نظرات شما برای من مهمه. چرا؟ چون دقیقاً خط مشی این کانال رو برای ویدیوهای آینده مشخص میکنه، چون این کانال برای شماست، برای شما کلا زده شده که طبق اون درخواستایی که دارید من این کانال رو جلو ببرم. اینجا کانال نبردآورانه و من هم مخلص شما جلال هستم.